این صدا هر روز میلیون‌ها نفر رو اذیت میکنه. اما طبیعت 50 میلیون سال پیش این مشکل رو حل کرده بود. سر و صدا فقط آزاردهنده نیست، یکی از بزرگترین مشکلات صنعتی امروز است. توربین‌های بادی پر سر و صدا شکایت مردم و حتی توقف کامل پروژه‌ها رو به همراه داره. هواپیماها مسئول حدود 60% آلودگی صوتی فرودگاه‌ها هستند که بیشترش از بالها و چرخ‌های فرود میاد. قطارهای سریع السیر ژاپن وقتی با سرعت بالای 300 کیلومتر حرکت میکنن، پانتوگرافشون با باد برخورد میکنه و صدای شدید و آزاردهنده تولید میکنه. کنترل این سر و صدا سالانه میلیاردها دلار هزینه روی دست صنعت و دولت‌ها میذاره، تا اینکه یه جغد با پرواز بی صداش بزرگترین درس مهندسی مدرن رو به هم میداد. 3 تا صدای بال زدن براتون میذارم. ببینید متوجه میشید مربوط به کدوم پرنده است؟ آخرش متوجه میشید که چرا جغد تو پرواز بی صدا انقدر افسانه‌ایه. همینقدر بی صدا. جغدها 3 تا ویژگی خارق‌العاده دارن که باعث میشه پروازشون تقریباً بی صدا باشه. مورد اول، لبه جلویی بالشون پرهای دندانه‌دار و شانه مانند داره. این دندانه‌ها جریان هوای سریع رو به هزاران جریان کوچیک و منظم تبدیل میکنن و جلوی آشفتگی شدید هوا رو میگیرن. مورد دوم، لبه عقبی بال با پرهای نرم و ریز پوشیده شده. همین باعث میشه هوا موقع عبور خیلی آروم جدا بشه و صدا تقریباً از بین بره. و مورد سوم، تمام سطح بال با لایه‌ای از پرهای مخملی و پرزدار پوشیده شده، درست مثل یه پتو یا عایق صوتی که ارتعاشات و صداهای ریز رو جذب و خفه میکنه. جغد با این 3 ویژگی تقریباً بی صدا پرواز میکنه و همین رازها دارن دنیای ما رو آرومتر میکنن. حالا بیایید ببینیم مهندس‌ها این 3 راز جغد رو دقیقاً کجا استفاده کردن و چه نتایجی گرفتن. شرکت‌های زیمنس و جنرال الکتریک لبه‌های پره‌های توربین‌های بادی رو با الهام از دندانه‌های بال جغد طراحی کردن و نتیجهش تا 10 دسیبل کاهش صداست، یعنی برای گوش ما تقریباً نصف. همین باعث شده اجرای پروژه‌های توربین‌های بادی در مناطق مسکونی خیلی راحت‌تر مجوز بگیرن. مهندس‌های راه آهن ژاپن پانتوگراف قطارهای شینکانسن سری 500 رو با الهام از لبه‌های دندانه‌دار و حاشیه‌های نرم بال جغد طراحی کردند که در نتیجه اون حتی با سرعت 320 کیلومتر در ساعت صدای برخورد باد با پانتوگراف به شکل چشمگیری کاهش پیدا کرده. تصور کنید در چند سال آینده استفاده از پهپاد در تحویل کالا، تحویل دارو، نظارت و یا حمل و نقل شهری فراگیرتر بشه. اینجا اهمیت استفاده از پرواز بی صدا چند برابر میشه. حالا شرکت‌هایی مثل ایرباس و ناسا دارن نمونه‌های بال هواپیما و پهپاد رو با الهام از پرواز بی صدای جغد آزمایش میکنن. تست‌های اولیه نشون میده میتونن نویز فرود رو تا حدود 30% کم کنن. یعنی آرامش بیشتر برای میلیون‌ها نفر زیر مسیر پرواز. یک شرکت آلمانی با الهام از همین ویژگی فن‌های خنک کننده‌ای ساخته که صدا رو تا 4 دسیبل کمتر میکنه. از توربین 100 متری تا ملخک یک پهپاد، یک پرنده شبزی داره دنیا رو آرومتر میکنه.